به نام خدا و سلام و درود خدمت همه شما بینندگان شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که حال دلتون خوب و خوش باشه. من در ابتدای برنامه با توجه به اینکه خیلی از دوستان گله میکنن که همون ابتدا اعلام بکنید که شماره واتساپ ما زیرنویس میشه و این کار رو من سعی کردم بارها بگم، اینجا هم اعلام میکنم. شما میتونید دیدگاه ها، سوالات و اون چی که در رابطه با موضوع برنامه مطرح میشه از همین ابتدای برنامه بیایید با ما در میان بذارید. و گله بعدی هم اینه که همیشه ابتدای برنامه مهمان برنامه رو معرفی بکنید. امروز در خدمت جناب دکتر حسن نایب هاشم هستیم، فعال حقوق بشر و تحلیلگر مسائل سیاسی. و اما اون چی که میخوایم امروز در این برنامه مورد بحث قرار بدیم موضوع نه جنگ و صلح و بلا تکلیفی که مردم دارن و تحریم هایی که علیه کشور داره صورت میگیره. آیا این تحریم ها میتواند مصداق همون نقض حقوق بشری باشد که نسبت به مردم ایران داره اعمال میشه و یا نه برعکس این اعمال تحریم ها مجازاتی است که سران حکومت دارن علیه مردم به اجرا در میارن؟ کدوم سو مقصر هست در رابطه با این مجازاتی که امروز مردم دارن به جون دل اون رو احساس میکنن و بسیار بسیار سخت از زندگی در کشور؟ امروز طبق آخرین آمار و ارقامی که گرفتیم نرخ دلار مرز 200,000 تومان رو رد کرد. این یعنی دیگه فاجعه. ما شاید در برنامه‌های اقتصادی خودمون چند وقت پیش بود که یکی از سوالاتی که بینندگان مطرح کرده بودن این بود که آیا دلار به 200,000 تومان میرسه؟ اون موقع دلار حدوداً شاید 120,000 تومان بود که خب مهمان برنامه ما در اون موقع حتی هشدار داد که دلار 200,000 تومان که نه 300,000 تومان رو هم رد خواهد کرد. و امروز داریم میبینیم تحقق اون چیزی که در گذشته در همین برنامه‌های ما عنوان شده بود. اما اون چی که بیشتر از همه در جامعه داره احساس میشه و ورد کلام مردم هست این که چه اتفاقی قراره بیفته با این اوضاع و احوالی که الان جنگ داخلی بر اون نوع مدیریت بحران در کشور صورت گرفته که عده‌ای معتقدند که بایستی به توافق برسیم و عده‌ای بر این عقیدند که تنها راه نجات کشور و تنها راه نجات و رسیدن به پیروزی اینه که این تقابل و جنگ و درگیری با ایالات متحده آمریکا و اسرائیل و برخی از کشورهای منطقه تداوم پیدا بکنه. کدوم یک از این جریانات به هر حال دارن ایران رو به سمت و سوی میکشند که دیگه در اون سقوط قطعی است و نابودی کشور عزیز ما به نوعی داریم میبینیم. نابودی معیشت مردم، نابودی سفره مردم و نابودی کار و اشتغال و درآمدزایی برای مردم. همه اون چیزهایی که امروز داریم میبینیم ماحصل یک فرایندی است که از 47 سال پیش آغاز شده و امروز به اوج خودش رسیده و متاسفانه ما شاهد اون هستیم. در کنار همه این مسائل حاکمیت و جمهوری اسلامی به دنبال این هست که از همین ابتدا جلوی هر جریان اعتراضی رو که نسبت به مسائل داخلی داره شکل میگیره رو بگیره. تشدید اعدام ها رو داریم میبینیم که به نوعی جنگ علیه مردم ایران از چندین وقت پیش آغاز شده و الان به اوج خودش رسیده. امروز آدین‌زاده رو اعدام کردن و فرداها معلوم نیست چه کسانی در صف انتظار اعدام هستند و به جوخه های دار جمهوری اسلامی سپرده بشن. خیلی از فعالان حقوق بشر میان تجمع میکنن، جمع میشن تا جلوی این روند رو بگیرن، اما گوش بدهکاری وجود نداره این وسط. هر روز که میگذره جمهوری اسلامی با ولع تمامتر جان انسانها رو داره میگیره و هرگز دنبال این نیست که بیاد حداقل اگر مصالحه‌ای با غرب نمیکنه، با ایالات متحده آمریکا نمیکنه، بیاد با مردم درون خودش این مصالحه رو انجام بده. در کنار همه مسائل از جمله همین
تشدید احکام ظالمانه اعدام. ما شاهد زمزمه‌هایی هستیم در رابطه با برخورد با زنان که امروز تحت عنوان بی‌حجابی از اون نام برده میشه و این بیم وجود داره که دوباره شاهد برخوردهای خشن با زنان در درون خیابان‌ها باشیم و این اتفاق هم قطعاً اگر امروز نیفته، فردایی که جمهوری اسلامی فراغت حاصل کرد از مسائل جنگ و بین المللی و خاورمیانه، قاعدتاً با قدرت بیشتری به جنگ داخلی و جنگ مردم ایران روی خواهد آورد و این جنگ اجتناب ناپذیره با توجه به تحولاتی که ما همکنون شاهدش هستیم در سطح جامعه. خب به هر حال همونطور که وعده کرده بودیم در خدمت جناب دکتر حسن نایب هاشم هستیم، فعال حقوق بشر و تحلیلگر مسائل سیاسی. جناب دکتر بسیار بسیار خوش آمدید به برنامه خودتون تار و پود. ما هر 2-3 هفته یک بار مزاحم شما بنا به اقتضای برنامه و موضوعاتی که اتفاق میفته هستیم و به هر حال امروز هم میدونید که معیشت مردم به نوعی نشانه رفته، معیشتی که شاید با 2 تیر داره نشانه میره، یک تیر از طرف جمهوری اسلامی و تیر دیگر از طرف تحریم هایی است که علیه مردم ایران داره شکل میگیره. تحلیل شما رو در این رابطه ابتداءً میشنم. خب من هم سلام و درود میفرستم به شما و بینندگان محترم برنامه. من دارم سعادت که از چند هفته در خدمت شما هستم و میتونیم با هم صحبت باشیم. خب در خلال شما یکی همون راجع به مسائل اقتصادی یادم یه موقع یکی از بینندگان شما سوال کرده بود، از من هم سوال کرده بود که قیمت دلار به 200,000 تومان میرسه یا نه. من عرض کردم که قطعا میرسه و حالا راجع به زمانش حالا یک کمی این سوتر یا آن سوتر و خب الان به اون مرز نزدیک شدیم و خب قطعا با سرعت خیلی بیشتری این میتونه ادامه پیدا بکنه و به هر حال احتمال اینکه تورمی که میشه گفتش که نزدیک 3 رقمی بشه و حتی بیشتر مثل بعضی از کشورها مثل زیمبابوه، مثل ونزوئلا وجود داره. با این برنامه‌هایی که قراره فردا اعلام بشه توسط ترامپ باید ببینیم که چگونه هست و چگونه اجرا میشه دیگه. تمام بحث در مورد که این جنگ اقتصادی بعد از 3 تا جنگ در واقع میدانی، جنگ در واقع نظامی چگونه میتونه تاثیر بذاره دیگه و هنوز نمیتونیم تمام زوایاش رو بدونیم، ولی که به تدریج این مرحله هست. در مورد تحریم ها خب میدونید ما مدافعان حقوق بشر موافق تمام تحریم های حقوق بشری هستیم، یعنی ناقضان حقوق بشر رو باید حتما مورد تحریم قرار داد و حتما مورد فشار قرار داد. ولی در رابطه با تحریم های اقتصادی از همون ابتدا موضوعی در واقع الان نیست، 10 ساله که همیشه تو سازمان ملل خواهان این بودیم که این تحریم‌های اقتصادی صورت نگیره، برای اینکه دودش بر چشم مردم خواهد و حکومت‌ها سعی می‌کنن، حکومت‌ها به خصوص حکومت‌های دیکتاتوری سعی می‌کنن که خودشون رو حفظ بکنن و در حال الان هم می‌بینیم دیگه تو تمام مراحلی که بوده، اولا یه سری هستن که کاسبان تحریم هستن، یعنی از تحریم سود می‌برن و خب اخیراً آقای یاشار سلطانی در این مورد صحبت کرد که اصلا کلا اونها اصلا مخالف جنگ نیستن، مخالف تحریم نیستن، چون تو این شرایط کسانی هستن که کاسبان جنگن، کاسبان تحریمن و فشار رو بر روی مردم میارن و به هر حال حکومت سعی میکنه که با امکاناتی که داره گلیم خودش عذاب بکشه و خب از اونجایی که به فکر مردم نیست خاص خرجی‌های خودش رو در سطح جهان ادامه بده. از جمله خب میشنویم دیگه گاهی وقت در همین رسانه جمهوری اسلامی میگن جنوب ایران فدای جنوب لبنان. وقتی همچین در واقع ایده هایی وجود داره و میدونیم که حاکمان در این مورد اقدام میکنن و اقدام کردن، خب میتونه در واقع فشار صرفا رو مردم بیاد و اونها نه اینکه هیچ فشاری براشون نیاد ولی فشار خرد کننده ندارن. ما بارها در سازمان ملل بر روی این موضوع تاکید کردیم که این تحریم هایی که هستش مردم رو میآزاره و به حکومت ها تاثیر حکومت دیکتاتوری مثل جمهوری اسلامی تاثیر جدی نمیذاره. و خب دیدیم دیگه دورانی که تحریم بوده نبوده، دورانی که مذاکرات بوده نبوده، قبل از برجام، بعد از برجام، دوباره در واقع لغو برجام، این روزها که الان
به طور مشخص شاهد هستیم که عوارض جنگ و تحریم تا چه حد است. اینکه میزان که کدوم طرف در واقع زودتر عقب خواهد نشست، تاب‌آوری هر کدوم از نیروها چگونه هست باید دید. متاسفانه خب درون حکومت نیروی وسیع تندترها وجود دارن، مثل آقای محسن رضایی که همین دیروز صحبت کرده، در حالی که خواسته پزشکیان این بوده که به این حالت نه صلح و نه جنگ خاتمه پیدا بکنه و به هر حال به سوی مذاکرات برن، به یه معنی خاتمه جنگ اعلام بشه تا بتونن مثلا انتخابات شوراها رو که در 24 مهر در نظر دارن بتونن اجرا بکنن. از اون طرف خب گردنکشی میکنه محسن رضایی، کسی که هیچ محبوبیتی در جامعه نداره، بارها در انتخابات آرای بسیار کمی رو گرفته و بسیار و مردم از او پشت کردن، به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی منصوب میشه و به هر حال خودش هم بارها نشون داده که خیلی نزدیکی داره به مجتبی خامنه‌ای و میخواد که در واقع دست راست او باشه. خب به این معنی هم عملاً شده دیگه، چون تمام تصمیمات، عمده تصمیمات در کشور با اینکه رئیس این شورای عالی امنیت ملی پزشکیان هست، در این شورای عالی امنیت ملی گرفته میشه که عمدتاً پاسداران سپاه هستند. بله بسیار عالی. خیلی جالبه و وقتی موازنه قدرت رو در جمهوری اسلامی نگاه میکنیم یه شرایط عجیب و غریبی است. یعنی رئیس جمهور در اون کاری نیست، یعنی اگر هم بخواد کاری رو انجام بده یه دفعه یه طیفی میان و علیشون موضع میگیرن و موضعی بسیار تندی هم میگیرن. شما مثلا در نظر بگیرید یه فردی مثل شریعت مداری میاد و به نوعی چنان احکامی رو از جانب خودش صادر میکنه که انگار ایشون تصمیم گیرنده است. همونطور که اشاره کردید محسن رضایی در یک بخش دیگری میاد و صحبت از این میکنه که خب تمایل به بن‌بسته‌ای در دنیا به وجود اومده و بایستی به این تمایل حالا تلویحاً اشاره به این کرد که بایستی ما این کار رو انجام بدیم. حالا مستقیما اشاره نکرد ولی به صورت تلویحی میتونیم این رو عنوان بکنیم که چنین برداشتی میتونستیم از صحبتاش داشته باشیم. در کنار اون خب دیگر فرماندهان سپاه هم هستن که چنین نگاهی به دنیا دارن. حالا جناب نایب هاشم عزیز، ببینید نکته اینجاست که الان تحریم ها وجود داره و سختی و کوچکتر شدن سفره مردم هم به طبع تحریمات به وجود اومده. حالا یه عده‌ای تحت عنوان کاسبان تحریم هستن که دارن سود میبرن. خب ایالات متحده آمریکا که به عنوان پرچمدار این تحریم ها قرار گرفته و داره رهبری میکنه این تحریم ها رو و دیگر کشورها رو هم ترغیب و تهدید میکنه اگر با جمهوری اسلامی مبادله یا تجارتی رو داشته باشن تحت عنوان خلاف اون چیزی که ایالات متحده آمریکا میخواد تحت تحریم قرار خواهند گرفت. خب صادرات نفت ایران هم بسیار محدود شده، اگر هم یعنی شاید به صفر رسیده، اگر نرسیده بسیار محدود و اندک شده. سایر حالا مبادلاتی هم که انجام میشه به صورت مرزهای زمینی که ایران داره و از این طریق داره به هر حال یه جوری خودش رو سر پا نگه می‌داره. حالا اینجا با توجه به اینکه تمام فشارها روی مردم هست و سران جمهوری اسلامی همونطور که شما اشاره کردید تحت عنوان کاسبان تحریم دارن سود میبرن از این قضیه، آیا ادامه این تحریم ها میتونه زندگی مردم رو بیاد از اینی که هست بیشتر خراب بکنه؟ و چرا ایالات متحده آمریکا به جای اینکه بیاد خود سران رژیم رو، دارایی های اونها رو،
فرزندان اونها رو که در خارج هستن و حسابهای بانکی که اینا در خارج از کشور دارن، اینها رو جلوشون بگیره، میاد و مستقیما مردم رو نشونه گرفته. حالا این رو شاید بسیاری بیان بد تعبیرش بکنن، ولی اون چی که داریم میبینیم زندگی مردمه که داره از هم میپاشه، یه واقعیتیه. یعنی اگر بگیم نقضی صورت گرفته، نقض در زندگی مردم هست و این نقض یا جمهوری اسلامی عاملش هست یا این تحریم هایی که توسط ایالات متحده آمریکا داره رهبری میشه. حالا ایالات متحده آمریکا چرا هدف گذاری خودش رو روی همین سران رژیم و به هر حال تعطیل کردن سفارتخونه ها، خیلی از موضوعات دیگری که میتونه فشار بیاره بر رژیم که اونها رو وادار به تسلیم یا وادار به پذیرش اون عهدنامه های بین المللی بکنه، اون رو انجام نمیده؟ خب اولا آمریکا که خودش متعهد به تعهدات بین المللی نیست، بنابراین اون نمیتونه جمهوری اسلامی رو مجبور بکنه، برای اینکه خودش خیلی از موارد قوانین بین المللی رو پایمال میکنه. بنابراین در این رابطه که نمیتونه، فقط میتونه اون فشار حد اکثری که هستش حد اکثری تر بکنه و همچین برنامه‌ای داره. یعنی واقعیت اینه که اینطوری نیستش که خب مثلا کسانی که در خب با هدف این که مردم زندگیشون بگه به هر حال اقتصادشون به هم بریزه، درسته؟ بله دیگه، هدفشون اینه که خب مردم شورش بکنن. خب بعد به کجا برسن؟ بله خب بفرمایید، ما میخوایم به همینجا برسیم. اون انتظار حالا در ذهن مقامات آمریکایی که دقیقاً نمیتونیم چی میگذاره، ولی که به طور کلی میشه قابل تصور براشون. بارها به اشکال مختلف اعلام کردن که در این صورت در واقع مردم دست به اعتراض گسترده تر بزنن، قیام بزنن، شورش بزنن و خب بساط حکومت برچیده بشه و یه نیروی معتدل تری سر کار بیاد، یا حداقل با این فشارهایی که انجام میدن نیروهای معتدل تر درون رژیم نسبت به نیروهای تندروتر قوی بشن، یعنی اونها در واقع قدرت رو در دست بگیرن تو شرایط موجود. این برنامه‌های حالا من عذر میخوام جناب دکتر عزیز، من عذر میخوام میان کلامتون میان. آیا به نظر شما حالا آمریکا با حمله نظامی اومد اینا رو وادار به تسلیم نکرد، اینها به هر حال پاشون رو توی یک کفش کردن و حرف خودشون رو میزنن، آیا به نظر شما این اعمال فشارهای اقتصادی و تحریم ها اینها رو وادار میکنه به تسلیم شدن یا پذیرش خواستهای ایالات متحده آمریکا؟ خب ما میبینیم دیگه، گفتم دو روی کرد هست، حالا تسلیم جای خود، ولی که خب روی کرده همین محسن رضایی رو میبینیم، همین روز گذشته موضع گیری کرده که اشکالی هم نداره، همونجوری که شما گفتید مثلا بمب اتم داشت، حالا خیلی فاصله دارن با اینکه بمب اتم داشته باشن، ولی خب حرفشون میزنه، گفته که من فقط تنگه هرمز رو نمیبندم، اگر یه خورده اوضاع جنگی اقتصادی بیشتر بشه نمیذارم از خلیج فارس، منظورش اینه که از باب المندب و عربستان و کشورهای دیگه اصلا کل خلیج فارس یک قطره نفت صادر بشه. یعنی میخواد، یعنی قبلا هم صحبت کرده که خب اشکالی نداره بریم یه منطقه از یک کشور دیگه، شاید تو ذهنش کویت، چون بالاخره عراق مورد نظرش نیست، مثلا بریم اونجا رو تصرف کنیم که خب ممکنه که در اون صورت عقب بشینن. تو همین دوره قبلا هم که صحبت کرده بود که ما میتونیم بریم آمریکایی‌ها رو گروگان بگیریم و واسه هر کدوم بتونیم در واقع پول خوبی رو از اونها طلب بکنیم. به هر حال چیزی که در مغز آدمی مثل محسن رضایی میچرخه که الانم قدرت گرفته اینجور چیزاست. بنابراین خب میتونه در واقع این مجموعه، اگر که در واقع تندروها که خب متاسفانه به نظر مجتبی خامنه‌ای هم به اینها نزدیکتره، قبلا گفته که مثلا میدونیم تو همین شورای عالی امنیت ملی راجع به مذاکرات به جز یه نفر که قاعدتاً اون موقع جلیلی بوده همه رأی مثبت داده بودن، واسه مجتبی خامنه‌ای 75% هم کافی بوده. بعدش هم ناراحت شده که چرا مثلا ذوالقرن که نماینده اونه اون هم رأی مثبت داده و حالا اومده محسن رضایی رو جای او برگزیده. این در واقع با مسئولیتش به طور مشخص برگزیده شدن محسن رضایی به عهده مجتبی خامنه‌ای و خب فعلا اینجوریه، فعلا مسیر در جهت برعکس، در جهت حالا تسلیم که چه عرض کنم، در جهت کوتاه اومدن و در جهت مذاکره حتی نیست. وقتی این صحبت‌ها رو دبیر شورای عالی امنیت ملی که تاثیر داره میزنه، حالا ممکنه
اگه رأی گیری بکنن مثلا او و جلیلی یه طرف قضیه باشن و بقیه طرف دیگه، ولی خب قطعا از اونجایی که او هم سابقه پاسداری سپاه رو داره، خب میتونه بر روی دیگر نمایندگان، دیگر پاسداران درون شورای عالی امنیت ملی تاثیر بذاره و خب به هر حال خود وزنه به این طرف برگرده. بنابراین اون چیزی که الان حالا این یه خورده دوراندیشانه تره، ما اون چیزی که الان شاهد هستیم، آیا در خلال مثلا یه هفته آینده، 2 هفته آینده پایان جنگ نظامی، جنگ اقتصادی نه، پایان جنگ نظامی اعلام میشه که اینها قبل از در واقع انتخابات اسرائیل و قبل از انتخابات آمریکا بتونن انتخابات شوراها رو برگزار بکنن. حالا جدا از اینکه تاثیر آنچنانی نداره اون مسئله انتخابات شورا در ساختار، نه اینکه بی تاثیره، بالاخره یه بحثی در جامعه در میگیره. من فرض کنم مثلا همین در بلوچستان کسانی که کاندید شدن یه خورده ممکنه حرفای متفاوت با هم بزنن یا حرفای متفاوت با کل کشور بزنن، به هر حال همچین جریان ایجاد خواهد شد، ولی که مستلزم اینه که اینا پایان جنگ نظامی رو اعلام بکنن. و خب این در واقع بحث‌های قاعدتاً چند روز آینده شه، اون یه خود دراز مدت‌ترش حالا باید ببینیم. به هر حال چیزی که از ما یه مقطع داریم تا نوامبر، یعنی 2 ماه 3 ماه نمیشه، 2 ماه و خورده، یه مقطع داریم نوامبر بعد. تا نوامبر 3 تا انتخابات، حالا انتخابات آمریکا هست، اسرائیل هست که انتخابات اسرائیل مهمترین نشه، چون مثلا میتونه نتانیاهو رو جایگزین کسی دیگر بکنه، نه اینکه اون کسی که میاد در واقع مثلا خیلی صلح دوست‌تر حتما خواهد بود نسبت به نتانیاهو، ولی به هر حال تفاوت سیاست میتونن داشته باشن. اگر که قاعدتاً در واقع ترامپ یا جمهوری خان شکست بخورن در انتخابات کنگره مجلس نمایندگان آمریکا، خب طبیعیه که وزن پیشروی حرف ترامپ کمتر میشه، حتی به قول خودش ممکنه که او رو استیضاح بکنن. و درون ایران هم به هر حال یه دوره دیدید دیگه، نزدیک انتخابات خیلی با مردم سعی میکنن مهربون باشن، هر انتخاباتی بشه، مجلس، ریاست جمهوری، خیلی اجازه ها به مردم داده میشه. اگر که پایان جنگ اعلام بشه، پایان جنگ نظامی، ظرف 1-2 ماه آینده میتونه تلطیف خیلی اندکی، نه اینکه واقعا تلطیفی به وجود بیاد، در جو جامعه به وجود بیاد. از دل اون میتونن مردم به هر حال یه نفسی بکشن، ولی در رابطه با وضعیت اقتصادی کوچکترین تغییر که نخواهد داشت. اینکه گفتید کشورهای میتونن یا مردم میتونه وضعیتشون از نظر اقتصادی بدتر بشه، خب قطعا میتونه. الان هنوز ما به کمبود نرسیدیم. تو الان تا حالا خب امارات قبل از جنگ تا حد زیادی در واقع از جنوب، حالا غیر مستقیم و غیر احتیاجات اقتصادی کشور رو، اونایی که درون داخل کشور نبود، تامین میکرد. الان بحث اینجوری بود که یه مقطعی صادر میکردن بسیاری از مواد وارداتی رو از امارات به عمان، از عمان میومد به ایران. الان اونم قطع شده. الان فشارهای اقتصادی بیشتری که بخواد آمریکا وارد کنه به همسایگان زمینیه، به ترکیه، عراق، نمیدونم آذربایجان، حالا ارمنستان، ترکمنستان، پاکستان، افغانستان. قاعدتا این کارو میخواد بکنه دیگه، برای اینکه اونا مجرای معینی دارن. البته نمیتواند، اجازه ندارد و خودش هم جرئت نمیکنه در رابطه با اقلام اساسی حیاتی مثلا فرض کن اقلام غذایی و دارو همچین کاری رو بکنه. یعنی حتی تو تمام این تحریم هایی که داشته، تحریم غذا و دارو جزوش نبوده، ولی به هر حال پروژه‌ای مثل در واقع عراق ممکنه بخواد داشته باشه، همون نفت در مقابل غذا که مقدار بود، در یه حدی ممکنه همچین پروژه باشه. میگم پروژه رو ما فردا میفهمیم چی هست، ولی قطعاً به این همسایگان فشار خواهد آورد. ولی که همسایگان هم و تمام مرزها همونجوری که شما فرمودید احاطه که ندارن، که نه پاکستان داره. خب ما در واقع می‌بینیم که خب سوختبران رو چه ایران چه افغانستان چه پاکستان تحت فشار جدی قرار میده، یا به هر حال در مرزهای غربی کشور هم چنین هست. به هر حال مافیای سپاه، کاسبان که صحبت می‌کنیم، داریم از مافیای سپاه صحبت. اینهایی که در واقع تندروترها مافیایی دارن، با مافیای کشورهای همسایه هم در ارتباط است و میتونه بخش از این تحریم رو در واقع بشکنه، ولی نمیتونه اساساً فشار بر مردم کوچکترین کم بشه، به شدت اضافه خواهد شد. بله، بسیار سپاسگزارم آقای دکتر عزیز. بازم اینجا اعلام میکنم بینندگان عزیزی که تمایل دارن
برای ما پیام بفرستن، پیاماشون رو ما اینجا مطرح خواهیم کرد. حالا چند تا پیام داریم که در ادامه بهش خواهیم پرداخت. آقای دکتر، شما صحبت از این کردید، اسم دارو رو بردید، غذا رو بردید. من ناخودآگاه همین که اسم دارو آورده شد یاد یک کلیپی افتادم. دیروز من این رو دیدم، مال عبدالنصیر ریگی بود که بیمار درختی. فکر میکنم یه بارم در برنامه شما یکی دو تا کلیپ از ایشون پخش شده بود که ایشون با داروهایی که میخورد و حالا به هر حال یه جوری زندگی میکرد با کمبود این داروها مواجه شده. بهش گفتن پیوند مغز و استخوان بایستی عمل پیوند مغز و استخوان روش انجام بشه. امکان این که در ایران این اتفاق براش بیفته فراهم نیست، با توجه به اینکه امکانات و داروی لازم برای پس از عمل در ایران وجود نداره. بسیاری از بیماران سرطانی هستند که نیاز به شیمی درمانی و داروهایی دارن که عمده اونها از خارج از کشور وارد میشه. همه الان دچار این بحران شدن و متاسفانه بایستی بگیم که روزهای آینده با توجه به اینکه فردا قراره که اون اوج تحریم ها علیه کشور آغاز بشه، آینده تیر و تاری رو میتونیم مجسم بکنیم توی ذهنمون و زندگی از اون چی که الان وجود داره بر مردم ایران تنگتر و تنگتر بشه و حاکمان و مدیران جمهوری اسلامی و مجموعه کسانی که تصمیم گیر و تصمیم ساز هستن در این روند آگاهانه دارن مردم رو به این سمت سو سوق میدن. برخی از انتصابات در جمهوری اسلامی رو ما بر همین اساس میبینیم که به نوعی یک مقابله‌ای با مردم بشه. آقای دکتر، حسین طائب به هر حال نام آشنایی است در سرکوب ها، در بسیاری از مسائل امنیتی کشور و دستش تا مفرق به خون شاید هزاران جوان ایرانی آلوده است. امروز ایشون تحت عنوان رئیس سازمان بسیج مستضعفین اومده و مجددا عنان قدرت رو در دست گرفته. حضور ایشون در این پروسه و این جابجایی هایی که داره شکل میگیره چه پیامی رو برای مردم و فعالان حقوق بشر میتونه داشته باشه؟ خب اولا که خب ما در دوره اول اژه‌ای خب به شدت در واقع منسوب علی خامنه‌ای بود و خب علی خامنه‌ای حضور داشت. الان حضور علی مجتبی خامنه‌ای خیلی محدود هست دیگه با توجه به مجموع شرایطی داره و یه دوره‌ای هم به هر حال اژه‌ای به اضافه پزشکیان و به اضافه اعرافی اینا در واقع کشور رو حالا هرچند خیلی کوتاه یه هفته دو هفته ولی اداره کردن. بنابراین اعتماد به نفسی که اژه‌ای پیدا کرده بعد از این انتصاب ماه گذشته، یعنی 15 تیر که منتصب شده دوباره برای 5 سال دوم، تو این 5 سال دوم و با توجه به خب روحیه‌ای که هست که به شدت در واقع خودش سرکوبگر هست، بنابراین داره آرایش جدیدی رو داده برای کسانی که در قوه قضاییه هستن و از جمله همونجوری که گفتید طائب رو که خب تا حدی مغضوب واقع شد و خب تا حدی هم گمان میرفت یا حالا چه بسا هنوزم مطرح باشه که خود او عامل اسرائیله. او از اونجایی که نزدیکی زیادی داره با بیت حالا الان باید بگیم مجتبی خامنه‌ای به این مقام منصوب شده. قطعا مشورت صورت گرفته با مجتبی خامنه‌ای ولی که الان اژه‌ای میخواد یک آرایش جدیدی بده و خب تنها اون مورد نیستش که تعداد زیادی از رؤسای دادگستری شهرستان‌های مختلف رو عوض کرده، معاونان قضاییش و معاون امور اجتماعیش رو عوض کرده، جابجایی‌هایی در مورد سازمان زندان‌ها و غیره انجام داده. خب دیده که کدوم یک از اینها زمینه سرکوبگری بیشتری دارن و این آرایش جدید رو در واقع در قوه قضاییه ایجاد کرده و خب طبیعیه که به خاطر همون ایده خودشه، ایده‌ای که میگه که بدون اغماض و بدون رأفت در اسرع وقت معترضان رو سرکوب بکنید.
بنابراین خب 4 تا ارگان که خب مربوط هستن به این مسئله در واقع رؤسای جدیدی براشون انتخاب کرده، یعنی در واقع دادستانی ها، رئیس دادستانی ها رو که به هر حال اونا وقتی معترضان رو سعی می‌کنن در واقع شناسایی بکنن، دادگستری، مشخصا دادگستری تهران که خب یکی از مهمترین اوناست و مسئول رسیدگی به موضوعات هست، او رو در واقع تعیین کرده، جدید کسی رو انتخاب کرده. سازمان زندان ها، ما همیشه وقتی اتفاق میفته در زندان ها، مسئول اصلی خب سازمان زندان ها کشور خب طبیعی بود، حالا قوه قضاییه، رئیس سازمان های زندان، رئیس سازمان زندان های کشور، سازمان زندان های اون در واقع کشور، اون شهر، استان معین، شهر معین، و نهایتاً به هر حال رئیس زندان و قاضی اجرای احکام. و اینها کسانی بودند که به ترتیب مسئول بودند در رابطه با مسائلی که در زندان ها میگذره. بنابراین برای این هم ممکنه که ما هنوز میگم تازه چند روزه که این انتصابات جدید صورت گرفته، ولی میشه گفتش که با چه دیدگاهی اجرای این کار رو کرده، ولی هنوز نتایجش رو ندیدیم. ولی که قابل انتظار هست که فشار بر کسانی که اعتراض کردن و دستگیر شدن، پرونده دارن، از این هم که هست بیشتر باشه. و میدونید که موضوع الان اینجوریه که در ارتباط با موضوع معترضان، حالا چه داخل کشور چه خارج کشور، موضوع یک بخش مالی در واقع چپاول اموال هم وجود داره، غارت اموال هم وجود داره. و خب مثلا کسی ممکنه که در خارج کشور فعالیتی کرده باشه و تمام افراد فامیل او رو در داخل کشور که هیچ رابطه‌ای هم با اون ندارن دستگیر کردن و اموالشون رو توقیف کردن به این امید که بخشی از اون اموال رو بتونن مصادره کنن، از آن خودشون بکنن. یعنی هم نیازهای قوه قضایی برای سرکوب بیشتر، هم دید امنیتی بیشتر. خیلی از افرادی که منصوب شدن سابقه امنیتی دارن در واقع دستگاه چه قضایی چه اطلاعات و چه سپاه. بنابراین این انتصابات جدید که با اراده بیشتر اجرایی و خب حالا حتما تا حد معینی مجتبی خامنه‌ای صورت گرفته در جهت سرکوب بیشتر، حالا چقدر بتونن رو اعمال کنن خب یه بحث دیگه است، ولی میشه گفت این اراده برای این سرکوب بیشتر وجود داره با این انتصابات. از جمله خب به هر حال اصلا کلا بسیج هنوز وجود داره. خب در کشوری که از یه زاویه هم دارن از زمان علی خامنه‌ای شروع شده و مثلا ارگان بالاترین ارگان‌های ارتش رو در واقع میخوان با هم دیگه ادغام بکنن، یعنی قرارگاه خاتم الانبیا رو میخوان با ارتش سپاه به شکلی ادغام بکنن، یک ارگان مستقلی نباشه. در واقع با بسیج اصلا بی‌معنیه که همچین چیزی وجود داره. ولی خب به هر حال از اونجایی که میخوان مردم رو به میدان بیارن، کمون که در دوران جنگ تونستن تا حدی بیارن و اینکه بتونن در واقع در حد عموم، در حد مردمی جنایت بکنن و آتش به اختیاراتشون همه جا بتونن حرکت بکنن، عنصری مثل طائب رو به عنوان رئیس بسیج در واقع منصوب کردن. و با وجود اون میشه انتظار داشته که از یه طرف که خب ممکنه امکانات اعتراضات، شورش ها بالا بگیره، از این طرف آتش به اختیارهای بسیج دست به هر جنایتی بزن. در رابطه با اعدام ها صحبت شد. یه رابطه‌ای بین اعدام ها و مجموع علت و دلایلی که ما شاهد افزایش این اعدام ها هستیم قاعدتا بایستی در جامعه وجود داشته باشه. جمهوری اسلامی دائما به جای پرداختن به علت به وجود اومدن نارضایتی ها، علت به وجود اومدن بحث مثلا فرض کنید خرید و فروش مواد مخدر یا افزایش جرائمی که احکامشون منتج به اعدام میشه مثل قتل و غیره و ذالک، به جای اینها بیاد مثلا علت یابی بکنه که دلیل این همه افزایش جرائمی که تحت عنوان مواد مخدر یا جرائمی تحت عنوان قتل صورت میگیره. حالا ما جرایم سیاسی نداریم، اینها هرگز نبایستی تحت عنوان جرایم
که کسی رو دستگیر بکنن تعریف بشن، اصلا جرم محسوب بشن و در قالب جرم ازشون نام برده بشه. خب جمهوری اسلامی هم به کرات نشون داده که این قبیل افراد رو هم به انواع مختلف به اتهامات جاسوسی و نمیدونم عامل دشمن و معاند و نمیدونم برانداز و شورشگر و خیلی از این تعریفی که خودش بلد هست به این القابی که به اینها میده و اینها رو دستگیر میکنه و معمولا احکام سنگینی از جمله اعدام رو برای اینها صادر میکنه، در صورتی که هرگز دنبال علت نبوده. یعنی اینکه ما در جامعهمون چرا مردم اعتراض میکنن این علت رو میذاره کنار، یعنی علتش فساد اقتصادی، دزدی، اختلاس، ارزم به خدمت شما رانت، همه اون چیزی که اینها در خودشون تجمیع کردن برای خودشون حفظ کردن و هر کسی رو که بخواد در رابطه با این موضوعات اعتراضی داشته باشه این رو دستگیر میکنن و این القاب رو بهش میدن و تحت این عنوان اینها رو میان با سنگین ترین و ظالمانه ترین احکام مواجه میکنن. جناب دکتر، ما در هفته های گذشته شاهد این اجراهای غیر انسانی بخصوص اجرای احکام اعدام بودیم. چه پیامی رو جمهوری اسلامی میخواد به جامعه بده که تشدید کرده این موضوع رو؟ حالا علی‌رغم اینکه فعالان حقوق بشر دائما دارن اعتراض میکنن، تجمع میکنن، خود حضرت عالی بارها در همین برنامه در رابطه با این موضوعات صحبت کردید، بسیاری از سازمانهای حقوق بشری میان صحبت میکنن، اما جمهوری اسلامی گوشش به کار نیست و دائما نه اینکه گوش نمیکنه این احکام رو تشدید کرده. امروز ما باز هم شاهد اعدام یکی دیگر از همین معترضین بودیم. جمهوری اسلامی هدفش چیه؟ تا کجا میخواد این بازی مرگ و چوبه دار رو ادامه بده علیه مردم ایران؟ اسلامی فکر میکنه که از این راه میتونه کنترل اجتماعی رو داشته باشه، جو ارعاب رو به وجود بیاره و خب عملا فکر میکنه آیا موفق بوده؟ اعدام در نه موفق نبوده، به بخشی از اونم خب عملا رسیدن. یعنی به طور مشخص مثلا ما سال گذشته 2159 اعدام تا آخر سال داشتیم، امسال احتمال داره این رقم کمتر باشه به چند علت. یکی اینکه اصلا تعداد زیادی از کسانی که حکم اعدام داشتن تو همین تا سال گذشته اعدام کردن، یعنی کسانی که سالها چه بسا بیش از 10 سال در زندان بودن سال گذشته اعدام کردن. و از یه طرف هم خب به خاطر جنگ و مسائل مختلف و قطع اینترنت و غیره و غیره اصلا امکان جلسات حضوری تا حد زیادی نبوده. یعنی خیلی از احکام صادر نشده، احکام جدید صادر نشده در جرائمی که خب کمتر در سیاسی تلقی میشن. ولی از آن سو خب هم قانون تشدید مجازات رو تصویب کردن که بر مبنای اون خیلی راحت به هر کسی میتونن حکم افساد فعل ارض و محاربه و بقیه بدن و به خاطر این اعدام‌های سیاسی فوق‌العاده اعدام معترضین فوق‌العاده افزایش پیدا کرده و برنامه‌اش فعلا همینه. فعلا هم الان ما 60 تا 100 زندانی داریم در اسفراین و در مشهد و در کرج و تهران و اصفهان و اینها که اینا زیر حکم اعدام هستن و اینا اونایی که ما میشناسیم خیلی رو، یعنی 60 تا رو حداقل میشناسیم ولی برآورد میشه که بیش از اینه. و خب در مورد اینا میخواد خیلی سریعتر عمل بکنه، خیلی سریعتر اونها رو از بین ببره. قانون جدیدی دوباره در مجلس مطرح هستش که حتی در واقع شما با یه رسانه خارجی مثلا با همین کلمه کسی از داخل کشور مصاحبه بکنه در واقع احکام سنگین، فوق‌العاده سنگین بگیره، چه بسا در حد افساد فعل ارض. بنابراین یک همچین برنامه‌ای رو دارن، یعنی علاوه بر قوانین قدیم 2 قانون جدید، یک قانونی که الان اجرایی میشه، یک قانونی که در شرف تدوین هست، اینها میخواد که کار رو از این نظر هم سخت‌تر بکنه. ولی از طرف دیگه خب مثلا فرض کن قراره که میزان اعدام‌های مربوط به مواد مخدر رو در واقع ما 8 مورد داریم که به اعدام منجر میشه، از 8 مورد به 2 مورد تقلیل بدن، میتونه تعداد اعدام‌ها رو کم بکنه، از اون زاویه کمتر بکنه و خب بعد این رو بتونن به جامعه بین‌الملل بفروشن که مثلا ما سال گذشته 2159 اعدام داشتیم، امسال مثلا 1159 تا داشتیم، امسال 1000 تا مثلا کمتر بود.
بنابراین یه همچین برنامه‌ای رو قطعا توی ذهنشون هست، ولی که خب ما مدافعان حقوق بشر طبیعیه که باید روی این موضوع حرکت بکنیم. این ادامه میده تا اینکه تا اون قدری که بتونه، یعنی هی تشدید میکنه تا حدی که بتونه و فکر میکنه که حداقل اینه که میتونه در واقع معترضان رو در صورت کوچکترین علامتی از اعتراض نشون بدن با اشد مجازات خب تهدید بکنه. خب مثلا سالهای دهه اول انقلاب خب کسانی رو میکشت، خب بالاخره ممکن بود که حتی عملیات مثلا مسلحانه هم انجام داده باشن، ولی الان کافیه که مثلا کسی با یک کسی از مثلا فرض کن از یک سازمان سیاسی که هنوز مشی مسلحانه رو رد نکرده ارتباط بگیره، اونو بیان به عنوان هوادار اون تلقی بکنن و به خاطر اون مثلا فرض کنید احکام سنگین مثل اعدام بخوان که صادر بکنن و کردن تو این مدت در واقع چنین اقدامی رو کردن. این تا به انتها که نمیتونه ادامه پیدا کنه دیگه. خیلی از چیزا جنبه خنده‌دار پیدا میکنه وقتی که مثلا یه حکم خیلی سنگین رو کمان که میدن به کسی میدن که مثلا یه دونه توییت زده، مثلا یه دونه پست مثلا اینستاگرامی گذاشته. البته خب مطابق قانون خیلی چیزا رو مثلا میتونن سب النبی تلقی کنن، نمیدونم برخوردهای اینطوری مذهبی تلقی بکنن و خب ما شاید بیش از 100 مورد داریم در قوانین مختلف جمهوری اسلامی که حکم اعدام داره. بنابراین این 100 مورد حالا 6 موردش هم کم بکنن در مورد مواد مخدر خب میتونه حتما تاثیرگذار باشه، ولی که از اون طرف مواد زیادی با قوانین جدید اضافه میشن. بنابراین ما در چنین شرایطی هستیم، باید گول نخوره جامعه بین الملل، فریب نخوره. ما به طور مشخص باید در این رابطه اقدام بکنیم که اگر هم اعدام یه مقدار مجموعش کمتر بشه، به خاطر این نیست که جمهوری اسلامی از در واقع شخصیتش عوض شده اون نمیدونم مجموعه در واقع بغضش، مجموعه نفرتش از جامعه کمتر شده، اون رو داره ادامه میده و به هیچ وجه در مسیر درستی داره حرکت نمیکنه. اینها برای دشواری‌هایی که ممکنه مدافعان حقوق بشر مواجه بشن در برخوردهایی که دارن در سطح بین‌المللی. ولی به طور کلی تصویر اینه که در رابطه با معترضان، در رابطه با اقدامات سیاسی، مشکلات چنین افرادی هرچی بیشتر بشه ممکنه تعدیل‌های خیلی محدودی در رابطه با مثلا مواد مخدر ایجاد بشه، ولی در مواد دیگه مثلا در مورد قتل با توجه به وضعیت مثلا شدید اقتصادی احتمال اینکه مثلا فرض کنید رضایت صاحبان دم بتونه تامین بشه خب خیلی دشوارتر خواهد شد. حالا تا در حال حاضر بالاخره به طرقی میتونستن بعضی از افراد اولیای دم رو در واقع راضی بکنن، ولی حالا دیگه وقتی که این شرایط اقتصادی هست نه از این سو پول کافی وجود داره برای تأمین اون در واقع خون برای قصاص که قصاص ازش گذشت بشه و نه از اون طرف خب اون توقعات کسانی که عزیزشون از دست دادن ممکنه پایین تر بیاد. بنابراین در اون مورد ممکنه ما حتی شاهد اعدام های بیشتر باشیم. حالا اینا در واقع تحلیل و بررسی ما ممکنه یه سال دیگه 6 ماه دیگه تو شرایط دیگه قرار گرفت بگیریم، ولی الان به هر حال با توجه به شرایط موجود این رو میشه مورد ارزیابی قرار داد و تحلیل کرد. بله جناب دکتر اگه موافق باشید چند تا پیام بینندگان رو میخونیم اینجا. دوستی پیام داده با سلام خدمت جناب دکتر حسن نایب هاشم. آیا ایشان از زندانهای ایران باخبرند؟ من فکر میکنم جز چند زندان به نام اوین و قزلسار و وکیل‌آباد اطلاعی از زندانهای یزد، کرمان، سیستان و بلوچستان نداشته باشند. در این زندانها نهایت نقض حقوق بشر توسط زندانبانها و رؤسای زندانها دارد شکل میگیرد. آیا تا کنون تحقیقات مستقلی در رابطه با زندانیان و کسانی که از زندان آزاد شدند و مورد آزار و شکنجه قرار گرفتند صورت گرفته است تا حقایق پنهان شده درون زندانهای کوچک که از آنها کمتر نام برده شده است رو کشف و ضبط و به نهادهای و سازمانهای حقوق بشری گفته شود؟ جناب دکتر.
خب نکته خیلی مهمی رو اشاره میکنید. وضعیت زندان‌های بزرگ، زندان‌های شهرهای بزرگ متفاوت هست با زندان‌ها در شهرهای کوچکتر. خب از اونجایی که بیشتر اطلاعات از جانب زندانیان سیاسی میرسه به دست مدافعان حقوق بشر، خب طبیعیه که در زندانیان سیاسی عمدتاً متمرکز هستن در بعضی از زندان‌ها و در زندان شهرستان از اونجایی که تفکیک جرایم صورت میگیره، اگر هم یک زندانی سیاسی باشه با مجرمان دیگه هم سلول هست، خیلی از مواقع افراد سیاسی هم در واقع جرایم غیر سیاسی به اونها نسبت میدن، پرونده سازی میکنن. فرد ممکنه سیاسی باشه، به جرم مواد مخدر یا ماده مخدر رو در مثلا خانه‌اش میگذارن و او رو به عنوان چنین جرمی محکوم میکنن و بعد اعدام میکنن. ولی به این معنی نیست که ما هیچ اطلاعی نداریم از زندان‌های مختلف. در زندان‌های مختلف هر جایی که در واقع کسی تونسته گزارشی بده، خودش آزاد بشه گزارش بده، اگه بتونه در خانوادهش گزارش بدن، این اطلاعات هست. خب ما تشکیلات مستقلی که بخواد این کار رو بکنه، خب مدافعان حقوق بشر تشکلایی در داخل کشور در زندان‌ها خیلی دارن که مثلا از اونجا زندانیان اطلاعاتی رو به بیرون عرضه میکنن. همه زندان‌ها، نه تنها اون زندان. الان ما صحبت از اینه که 60 زندان سه‌شنبه‌ها در اعتراضات هفتگی یه نعره اعدام با اعتصاب قضا شرکت دارن. حتی این موضوع که درون خود زندان به زندانه آرام آرام گسترش پیدا میکنه، تعداد کم زندان شروع شد و نهایتاً الان به 60 زندان رسیده. ارتباطات حتی با اون زندان‌های بزرگ هم آن دلخواه نیست، ولی که قطعاً با از زندان‌های بزرگ و اونایی که به خصوص زندانیان سیاسی دارن اطلاعات بیشتر میرسه. ولی که خب سازمان‌هایی هستن مثلا هرانا که سعی میکنه که در تمام کشور حالا این اطلاعات رو جمع بکنه و منتقل بکنه. سازمان دیگه حقوق بشری که تو داخل کشور هستن، مثلا خود سازمان حقوق بشر هم یه مقدار در واقع در این رابطه فعال هست، بنیاد برومند فعال هست، سازمان ها فعال هستن. ولی که حرف شما تا حد زیادی صحیحه، ولی که این نیستش که اطلاعاتی از جاهای دیگه نیست. اون هیئت مستقلی که بتونه عمل بکنه گزارشگر ویژه و هیئت حقیقتیابی که از جانب جامعه بین الملل تعیین شده قبوله که اونها رو جمهوری اسلامی تا حالا راه نداده. بنابراین همین تشکلایی که هست که بخشن منطقه‌ای هستن، مثلا کارون هست که سازمان حقوق بشری مربوط به اعراب خوزستانی هست و بلوچستان سازمان حقوق بشر داره، چند تا حتی سازمان حقوق بشر داره. اونها در رابطه با زندان‌های مثل زاهدان، زندان‌های استان کرمان فعال هستن. خب خیلی از زندانیان بلوچستانیان منتقل میکنن به کرج و غیره. اینها همه هست، یعنی اطلاعات کامل نیست ولی اطلاعات معینی هست. بعد سایت هایی هست که در این رابطه فعالیت میکنن، مثلا اطلس زندانیان سیاسی هست. البته عمدتاً روی زندانیان سیاسی همونجوری گفتم تمرکز وجود داره، ولی این کمبودها رو خب باید رفع کرد و بیشتر از همه خانواده ها، وکلا و همچنین دوستان زندانیان هستن که در این رابطه میتونن فعالیت بکنن. خودشون رو مدافع حقوق بشر بدونن، گزارش بدن به سازمان‌های، به افراد سازمان‌های مدافع حقوق بشر و اینم بدونن. حالا درسته که جمهوری اسلامی هیچ خدایی رو بنده نیست، ولی که مسئله اینطوری هستش که همکاری با سازمان ملل و ارگان‌های سازمان ملل نه تنها جرم نیست، بلکه در واقع باید تشویق بشه و از جمله جمهوری اسلامی در سال 1998 وقتی چنین اعلامیه‌ای در مجمع عمومی سازمان ملل تصویب میشد رأی مخالف نداده، مقاومتی نکرده. بنابراین این میشه گفتش که این اعلامیه مربوط به مدافعان حقوق بشر که همکاری با سازمان ملل در اون تشویق شده باید مورد تایید جمهوری اسلامی هم باشه و اگر تخطی صورت بگیره در خود سازمان ملل ما در این مورد صحبت میکنیم، بارها صحبت کردیم و قطعا خود سازمان ملل آگاه میشه به این مسئله و اعتراض میکنه. ولی که حالا به این معنی نیستش که کاملا مسئول هستن، ولی که به هر حال باید شاید واهمه کمتری داشته باشن و به اشکال مختلف سعی بکنن که با سازمان ملل، ارگان‌های اون و سازمان حقوق بشر که همکاری میکنن با سازمان ملل و ارگان‌هاش همکاری بیشتری میکنن.
بله، همین دوست ما در ادامه نوشتن که همکنون شبکه‌های پیچیده‌ای از توزیع مواد مخدر توسط رؤسای زندان‌ها به وجود اومده و ترویج اعتیاد برای ساکت کردن زندانیان به شدت رواج پیدا کرده است و متاسفانه یک انسان سالم وارد زندان می شود با اعتیاد بسیار شدید از زندان خارج می شود. آیا این جزء نقض حقوق بشر محسوب می شود؟ حالا بعد دکتر در این رابطه هم اگه توضیح داشتن میدن. دوست دیگری هم پیام داده اگر جنگ دوباره شدت بگیرد مردم عادی چگونه می توانند از خود و خانوادهشون محافظت کنند و اساساً چه کسی مسئول تأمین امنیت مردم خواهد بود؟ خب در مورد اول که خب طبیعی اون نقض حقوق بشر هست در زندان ها، همونجوری که میگید شبکه‌ای از اون مافیایی که صحبت میکنیم که تمام خیلی گسترده هست و فرامرزی هم حتی هست در رابطه با زندان ها، دیگه خیلی کاملا در دستش زندان ها و اونجا هم مواد مخدر منتشر میکنن. همین که به هر حال مثلا الان صحبت‌های مراد تاه‌باز حتما چند روز پیش شنیدید، خیلی راحت به عنوان ضد درد متادون میدن به زندانیان. نه اینکه حالا متادون اثر ضد درد نداره، ولی که داروی ضد درد نیست، داروی جایگزین مواد مخدره و اگر استفاده بشه خودش ماده مخدره و خب طبیعیه که تمایل به دستیابی مواد مخدر رو اگر که مثلا یه مدتی به اون فرد نرسه افزایش میده. بنابراین طرف از متادون شروع میکنه به خود مواد مخدر سنتی میرسه. بنابراین طبیعیه که این نقض حقوق بشر باید رفتار در زندان ها به طور مشخص کنترل بشه. باید زندان ها توسط مجامع بین المللی مثلا سریع به سرعت کنترل بشن که خب جمهوری اسلامی همچین اجازه رو نمیده. خود جمهوری اسلامی بارها مجبور شده چه در مجمع عمومی چه در بررسی ادواری جهانی قواعد نلسون ماندلا رو که راجع به این موضوعات هم از جمله صحبت میکنه عملا مورد تایید قرار بده. بنابراین وکلا میتونن از همین قواعد نلسون ماندلا استفاده کنن، از جمهوری اسلامی بخوان که اون رو رعایت بکنه یا به هر حال قاضی اجرایی احکام، نمیدونم کسانی که رؤسای زندان بخوان که چنین کاری رو بکنن. حالا حتما واسه وکلان عواقب داره وقتی با مافیا در میفته، ولی قاعدتا باید چنین کاری بکنن. در رابطه با جنگ مسلمه که مسئول جان انسان ها در چیزی در اتفاق مثل جنگ حکومت ها هستن، دولت ها هستن. شما جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل و همچنین جنگ 40 روزه دیدیم که چگونه در واقع شهروندان کشورهای دیگه تحت حفاظت قرار گرفتن و چقدر ما کشته دادیم در این 2 یا 3 اتفاق. چون اتفاق سوم هم جنگ 13 روزه هم هست. موضوع جنگ 12 روزه، 40 روزه و 13 روزه داشتیم که حالا 13 روزه در جنوب ایران عمدتاً بود، ابعادش محدودتر بود ولی تعدادی از هم میهنانمون هم در اونجا کشته شدن. بنابراین مسئولش اون حکومت هست، ولی خب به این معنی نیست که مردم بالاخره از خودشون حفاظت نکنن در چارچوب مقدورات که البته قابل قیاس نیست با اون امکاناتی که میتونه حکومت در اختیار بذاره، ولی حداقل میتونن گروه‌های در واقع محفل‌ها، جمع‌های همیاری رو ایجاد بکنن و برای ببینن که چه نیازها و چه کمبودهایی هست، هر کسی تا چه حد میتونه بخشی از این نیازها رو برطرف بکنه. چیزی که تو خلال این 3 تا جنگ هم دیدیم، یعنی افرادی در واقع به همدیگه کمک میکردن که خانه یکی مثلا فرض کن مورد حمله قرار گرفته بود، همسایه و کشته نشده بود کسی، خب همسایگانش او رو به او جا میدادن. به هر حال همچین همکاریایی هست در روحیه عمومی هم در رابطه با در خارج کشور هم اینجور هست. خب میتونن همیاری رو داشته باشن به شکلی که نهادهای حداقلی، نه اینکه چیزی که حساسیت ایجاد بکنه برای حکومت و پیگیری بکنن، ولی در حد کوچک در هر محله، در هر خیابان، در هر محدوده افراد میتونن هم با همدیگه همراهی رو داشته باشن و مثلا اگر خونه یکی امن‌تر هست همیشه نسبیه دیگه، مثلا از بتون ساخته شده در مقابل خانه‌ای که با خاک و گله مثلا پس تو مناطق حساس اونجا حضور پیدا بکنن، سعی کنن مواد غذایی رو بهتر توزیع کنن.
به توصیه‌هایی که در این مورد هست، آب به اندازه کافی داشته باشن، برق به اندازه، یعنی شارژر برق به اندازه کافی داشته باشن و غیره. خیلی از موضوعات هستش که تو دوران جنگ بارها تبلیغ شده، تو شبکه‌های اجتماعی هست، اینها رو فرا بگیرن و همدیگه منتقل کنن. بله بسیار عالی. دوست دیگری پیام داده با سلام خدمت شما و جناب دکتر نایب هاشم. شما دائما از مخالفت با جنگ و ادامه تحریم ها همکنون صحبت میکنید. زندگی ما ویران شده، چیزی در سفره ما وجود ندارد. حالا اگر شما مخالف جنگ و تحریم هستید، به نظر شما مهمترین گام عملی برای خارج کردن جامعه ایران از این دور باطل و نقش مردم در این روند چه میتواند باشد؟ حداقل یک راهکار جدید رو ارائه بدید. آقای دکتر، به هر حال راهکار جدید شما. خب این دور باطل در مقطع معینی، الان که ما نمیتونیم بگیم کدوم لحظه به چه شکل میشکنه، ولی که روز به روز امکانات تغییر حکومت‌های قدار، دیکتاتور مثل جمهوری اسلامی از طرق غیر قهریه افزایش پیدا میکنه. خب خیلی از کشورها تونستن این کارو بکنن در مقطع معین ها، یا با حداقل در واقع میشه گفتش که خشونت. بنابراین اگر با خشونت بیشتر که نمیشه موضوع رو حل کرد، یعنی جنگ بالاترین درجه خشونت هست. تحریم اقتصادی کور آنچنان که هست، خب خشونتی که بر جامعه روا میشه. ولی که خب ما میبینیم خب خیلی از کشورها، البته خب توی شرایط معین، حالا کشورهای که بهار عربی رو طی کردن، کشورهایی که در اروپای شرقی بودن، اینها تجربیات در نپال دیدیم اخیراً، در برای کشورهای آسیایی هم ما شاهد اون هستیم که یا بعد در بنگلادش دیدیم. بنابراین اشکالی که نه اینکه ناگهان همه چی حل بشه، ولی اینکه یک تغییراتی روی بده در مواقع خاص وجود داره. البته خب حکومت دیکتاتوری جمهوری اسلامی خیلی جا افتاده تر هست مثلا از یک دیکتاتوری که برای چند سال عملا اعمال شد در نپال یا در بنگلادش. نمیخوام کاملا یکی بدونم، ولی که راه در اون مسیر نیست. در این مسیر با وجود سنگلاخ‌ها و دشواری‌های زیادش هست. اون راه قطعاً به بنبست میرسه. کما که خب شاهدیم دیگه، یعنی ما همین وضعیت یکی دو سال گذشته رو نسبت به یه سال دو سال قبل از اون که اونم وضعیت خوبی نبود مقایسه کنیم و ببینیم چقدر بدتر شده. ما اقتصاد کشورمون 10% کاهش پیدا کرده، یعنی همه چیز که یعنی حداقل یعنی به دست اومده رو به نابودیه. بنابراین خب جنگ بیشتر این مصائب رو بیشتر میکنه، ولی اون به این معنی نیست که در خلاف جهت این میرسیم به اون چیزی که میخوایم، ولی راه در این جهت نیست. اون سنگلاخ‌های راه مقابل رو باید برداریم تا به جایی برسیم. بله بسیار بسیار عالی. حالا ما بارها مخالفت خودمون رو با جنگ بر همین مبنا اعلام کردیم که جنگ وضعیت رو بدتر میکنه. حالا داریم شاهد هستیم که دیگه اوضاع بدتر و بدتر داره میشه، یعنی رو به بهبود نیست. اون چی که سختی‌های جنگ رو متحمل میشن، کسانی که این سختی‌ها رو متحمل میشن مردم عادی هستن. آقای دکتر، آخرین سوال رو هم میخونیم. حالا بقیه دوستان دیدگاهایی دارن که به هر حال وقت نمیشه متاسفانه، خیلی کوتاه من خلاصه پیامش رو میگم. آیا با این اوضاع و احوالی که وجود داره و اکثر مردم ایران بخصوص جوانان و فرهیختگان خواهان مهاجرت هستند، آیا ما شاهد موج فرار مغزها از ایران خواهیم بود؟ آیا دکتر یک دقیقه وقت داریم؟ خب ما همین الان هم شاهد هستیم دیگه. پزشکان، پرستاران خیلی هاشون سعی کردن به کشورهای حداقل خلیج فارس برند، عمان، امارات، قطر، پر از این نخبه های جامعه ما هستش. تو اروپا، آمریکا هم چنین هست. البته هرچند که اون کشورها خیلی خواهان این نیستن که افراد جدید مهاجرت بکنن، قطعا این تمایل وجود داره. خیلی از نظرسنجی‌ها نشون میده که بخش اعظم دانشجویان خواهان خروج از ایران هستن، حداقل این که امکانات ادامه بنابراین این تمایل هست. اگر خیلی شرایط بد بشه، ونزوئلایی بشه، نمیدونم زیمبابویی بشه، خب ممکنه موج مهاجرت داشته باشیم. انقدر بس خراب بشه که مثلا به عراق مراجعه کنن، چون مهاجرت که شرط کنم، یعنی
بشن، یا به پاکستان یا به حتی افغانستان. این بستگی به میزان شدت اوضاع داره. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم جناب دکتر حسن نایب هاشم، فعال حقوق بشر و تحلیلگر مسائل سیاسی، و بسیار ممنونم از بذل و عنایت شما بینندگان عزیز. به امید روزهای خوش برای ایران و ایرانیان. یا حق، خداحافظ.